35 helicopters. Major Allah, pilot. Major Farid Ahmad, co-pilot. And Captain Mirajuddin, co-pilot. Now I would leave you alone with the gentleman and Mr. Saeed, who is apt in doing all this. Thank you very much. Thanks a lot. Yeah. What is the name of the force? There are 4 of them. Major Muhammad Hamid, age 25. He was regiment commander, and he was a pilot of Mi-35. And beside him is Captain Mirajuddin, age 24, and he was the co-pilot. مرد پاکستان سر دوستی و ورورگروی غواړي. خدای دې وکړي موږ زموږ سره دوستی او ورورګلوي وغواړي. اگر نشینیم با هم هیچ کدام ما صاحب از این خاک نمیشیم. هر کدام ما با نوبت خود مزدور بیگانه میشیم و در خدمت بیگانه میشیم و خاک ما زیر پای. ما تلاش داریم بهترین ها را برای شما از تلویزیون آنلاین پاسبانان ارائه بدهیم. برای پشتیبانی از فعالیت های ما لطفاً صفحه را سابسکرایب، زنگوله را فشار بدهید تا جزئیات بیشتر و ویدیوهای تازه را از اینجا دریافت کنید. ویدیو را لایک کرده و به خاطر اطلاع رسانی بیشتر لطفاً این ویدیو را شریک سازید.